خب شب همگی بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه، همه چیز در وقف مراد. خب صدام اوکیه. امشب یه دونه آیفون 14 پرو مکس داریم اینجا که روشن نمیشه و همینطور شارژ هم نمیکنه. هیچ قشنگ هیچ ریاکشنی نداریم اینجا. و اینکه میخوایم ببینیم اول ارزیابی کنیم دستگاه رو. چیزی که من متوجه شدم، یعنی چیزی که مشتری این صاحب این دستگاه به من گفته، اینه که اینجوری بذاریم باحاله. اینجوری بذاریم. خب چیزی که مشتری به من گفته اینه که دستگاه رو برده چند جا و همینطور اپل استور و بهش گفتن که این دستگاه غیر قابل تعمیره و بیا یه نو بگیر. بعد حالا این چیزی که شنیده گفته نه نمیشه که همچین چیزی، یه صبح پاشم بزنم به شارژ روشن نشه. بعد دستگاه رو برده یه جای دیگه، یعنی یه جای غیر رسمی، و اونجا هم واسش تست کردن دستگاه رو، به برق زدن، از ورودی برقش رو چک کردن و گفتن که تعمیر نمیشه، قابل تعمیر نیستش. بعدش هم که واسه خطا رو شیششه، بعدش هم واسه اینکه نمیخواسته قبول کنه که اصلا امکان نداره که یه روز صبح پاشی دیگه گوشید روشن نشه شارژ نکنه، حالا اومده اینجا دستگاه رو داده به من که حتی اگه کار نکنه خیلی خواهش و اینا که آخرین آپدیت هم، یعنی آخرین بکاپ هم واسه 6 ماه پیشه و کلی عکس و اینا، مسافرت رفتم، 1000 تا عکس و فیلم و اینا دارم. حتی اگه کار نکنه درست تا اونجایی که میتونی واسه من این عکس ها و فیلم ها رو در. حالا ما اول باید دستگاه رو یه ارزیابی کنیم. کاری که ما میکنیم اینه که دستگاه ارزیابی میشه، بعد از ارزیابی مشکلش رو پیدا میکنم. اگه مشکلش در یه چیز جزئی و کوتاهی باشه تعمیر میکنم دستگاه رو، دیتاش رو در میارم. اگر غیر قابل تعمیر باشه که بیایم باید پیدا کنیم که غیر قابل تعمیرش میشه این که مگه اینکه مثلا سی پیوش یا خود نند چیپ حافظش مشکل داشته باشه که نتونیم دیتاش رو در بیاریم. در این حالته که دیگه فایده ای نداره. ولی اگه این چیپاش سالم باشه دیگه بدترین حالتش بورد سوپه که اگر نیاز به بورد سوپ باشه امروز انجام نمیدم، چون که بعد اول باهاش صحبت کنم، برم بورد بگیرم و بقیه داستانا. ولی در حد این که بتونیم اول ارزیابیش کنیم، بعد ببینیم که میشه تعمیرش کرد نمیشه، مشکل از چیه که روشن نمیشه و ببینیم میتونیم روشنش کنیم یا نه. بعد از اونم اگه سوالی چیزی هست میتونید توی چت بنویسین سوالا رو، یه علامت قرمز یه چیزی کنارش بذارین که متوجه بشم سواله، که ته ویدیو تمام سوال ها و این پشه رو من بتونم بگیرم عالی میشه. ته ویدیو هم سوالای کامنت ها و دایرکت مسیج و سوالی اگه دارین اینجا بنویسینم، اونا رو با هم دیگه یه بررسی میکنیم، جواب میدم تا اونجا که بتونم، کمک میکنم و ویدیو رو به پایان میرسونم. پس بریم این که اول ببینیم آیا میتونیم این دستگاه رو تعمیر کنیم یا نه. خب
من روش سنتی میخوام این دستگاه رو امشب باز کنم، نه بذاریم روی دست هیتری نه چیزی، بدون هیچ گرما دادن. دستگاهم تا حالا باز نشد بدونی که بهش حرارت بدم و بدون اینکه کار خاصی بکنم. اینجوری میخوام با دست مثل زمانهای قدیم صفحه نمایشش رو باز کنم، چون که اگه بخوام بذارمش روی دستگاه، حالا با هیتر هم میتونم گرما بدم، اگه بخوام بذارم روی دستگاه باید برم اون طرف رو میز اون و دوباره چیز کنم که یه ذره به غیبت میخوره. مثلا همین سعی میکنم همینجا زیر دوربین کاراشو بکنم. خب واسه اینکه این کارو بکنم میتونم بازش کنم، اول اینکه باید بهتون اخطار بدم که این کارو نکنید شما لطفا. بعد نیاین واسه من بنویسین تو کردی شد بذار منم بکنم. نه این خبرها نیست. خب من از این گوشه یه تیغ میکنم این تو به این صورت، ازشون که الکل میزنم این ور اینجا هم همینطور دور تا دور رو یه الکلی میزنیم و چا چا چا. ببینید نکته این که داره، حالا اینکه دستگاه رو گرم میکنید هر جوری، دستگاه رو که میخوای باز کنی هیچ وقت از این پایین باز نکن. حالا اگه با مکش باز میکنی که حالا من با مکش هم میتونم باز کنم، اینا هم میتونی باز کنی اینجوری بچسبونی بکشی، ولی تنها چیزی نکته ای که داره اینه که با اون چیزی که بازش میکنی هیچ وقت از این پایین اقدام به باز کردن نکن. خب یه ذره که الکل زدم اینو آروم اینجوری شروع میکنیم میکشیم بالا، دوباره یه ذره الکل میزنم، یه ذره دیگه اقدام میکنیم که ببینی از این ور اینجوری باز میشه. اما حرکت هم دوباره این طرف میزنم، بعد الکل که میزنی یه چند لحظه باید بذاری بگذره که چسب و شل کنه بتونی راحت بکشیش بالا. خب این که به من گفت باز نشده تا حالا این دست کنیم بشه این چسبی که اینقدر شله که بهش نمیخوره این دستگاه تا حالا باز نشده باشه، نمیدونم. خب بعدشم با یه چیزی میندازیم زیر. این پشه واقعا رو مخا، یعنی مثلا بتونم بگیرم گرفتمش دوباره از دستم در. خب بعدش هم که اینجا یه ذره این صفحه نمایش دیسپلی شل شد از این طرف، دوباره یه ذره الکل، ببین خیلی راحت اومد بالا. ببینید تموم شد. اصل مطلب همین بود که این از این پایین شل شه که بتونیم این دورش رو بگیریم. ببین این قامنش این چی بهش میگن، این طرفش چسبش باز شده، خوبه که پایینش نشده. همیشه باید حواستون باشه این پلاستیکی دورش که بهش چسبیده اگه شله یه ذره آروم باید دیسپلی رو بکشیم بالا که دیسپلی از این چیز پلاستیکیش جدا نشه. این صورت
تمام شد. نه باز نشده تا حالا نمیدونم چرا چسب به این برش شل. میبینید اینجا رو یه تیکه داره چسب شل. خب این از دستگاه ما باز شده بود، جای انگشت و اینا روش مشخص بود، تا حالا باز نشد. راست گفت بیچاره. خب حالا در قسمت بعدی میام که اول این پیچ ها رو باز میکنم، صفحه نمایش رو میارم بیرون. این پیچ ها رو که باز کردیم میارم یکی یه دونه اون بالا هست، یه دونه دیگه هم اینجا. منتها حواستون باشه موقع بستن پیچ، الان همه پیچ ها رو همینجوری قاطی پاتی گذاشتم اینجا، ولی زمانی که میخواین پیچاتون رو ببندین یه سری پیچ ها بلندترن یه سری ها کوتاهترن. فقط حواستون باید باشه پیچایی که معمولا، همیشه هم نه، پیچایی که مثل اینجا روی یه پیچ دیگه بسته میشن پیچ تو پیچی شد. این یه سری پیچ ها من این جدا کنم بهتون میگم. خب این است، یه سری پیچ ها هستن که مثل اینجا از این پیچ هایی هستن که وسطشون سوراخه که بعد از روش پیچ میاد این تو. میبینین معمولا این پیچ هایی که اینجا پیچ میشن بلندترن. ببین مثلا این و اینجا. بقیه پیچ هایی که روی بردن معمولا همه کوتاهن. ببین یه دونه بلند دیگه هم اینجا پیچ میشه. اینا معمولا کوتاهن. مثلا این پیچ بلندتون اگه اینجا اشتباهی ببندین این برد مسیرها رو خراب میکنه پیچتون. خب باتری رو جدا میکنم در مرحله اول و بعد از جدا کردن باتری ببینم کجا میتونم جا بدم. شیچه. خب بعد از جدا کردن باتری میم کابلا رو جدا میکنیم. اینجا کابل شارژ. خب اینجا بعدش اینجا دوربین سفته. یکی خب این اولین کار اینه که شما تمام قطعات هر چیزی که بهش مثل دوربین و فیس آیدی و تمام اینا رو جدا میکنی. بیا دیگه چسب اون چسب آب شده اومده این تو. عجیب.
خب دوباره میذارمش سر جاش. خب حالا تنها چیزی که باید متصل کنیم یکی پورت شارژه که بتونیم مسیر رو چک کنیم. بعدا یه هر دستگاهی که دارین واسه دیاگنوز کردنتون، واسه بیتون میتونید اونم وصل کنید. خب ما اینجا اینو وصل میکنیم. لاین پاور ما داره قرمز میشه. این اینجا این داره قرمز میشه. حالا بعضی وقتا این دستگاه هم کلا اعتباری بهشون نیست دیگه، فقط یه حدودیه. بقیه مسیر سالمه، تنها مسیری که داره قرمز میشه همین. حالا من میام به شارژرم هم وصل میکنم ببینم که اصلا جریان کشی دارم یا نه. بدون باتری هیچ جریان کشی نیست، هیچ. خب معمولا یه لحظه لوگو میاد یه جریان کشی ریزی هم داره که میتونیم از اونم بفهمیم، ولی حالا خب تو این مورد نداریم. میریم اینجا این پیچامون رو باز میکنیم که بتونیم برد رو بیاریم بیرون. میدونم این پایینه. بعدش سیم کارت رو میکشیم بیرون. اینجا یه خار کوچیک داره. خب یه دونه پیچم اینجا دارم. یه دونه این اپل استاد اینه که یه جور اینا رو ببنده که نذاره برسی به اصل مطلب به این راحت. خب پیچا رو روش میبستی دیگه که ما بتونیم اینو راحت در بیاریم. چه کاریه. خب این از برد دستگاه. بدنش رو میذاریم اون طرف، کاری با این قسمت ندارم فعلا. کجا بذارمش؟ بذارمش اینجا. خب حالا اولین کاری که میکنیم اینه که میایم یه ولتاژ 4 ولت مثلا میدیم به افریسی باتری. خب این از این. من فقط این کابلم رو پیدا کنم. این کابل کجا؟ کابلم رو پیدا نمیکنم.
ببینید اینجا چند هزار تا کابله. خب میایم اول اینم بهش میخوره اصلا. آره فکر کنم بخوریم ماشون یکیه. خب دوربین حرارتی اون میاریم. دوربین حرارتی رو باز میکنیم و اینجا میریم توی این حالت، بعدش هم این حالت، بعدش هم این میریم. خب این آیفون 14 ما اول با یه لنز نورمال ببینیم که برعکس واسه این چرا اینجا این روشن میشه؟ من نمیدونم درست بس کردم. از پشت ببینم چیزی هست. شما چیزی دیدین؟ منم دیدم. خب اینجوری گویا قابل رؤیت نیست، باید بردو جدا کنیم، دو تیکه کنیم و ببینیم که مشکل رو میتونیم پیدا کنیم یا نه. خب اینو میکنم. یه ذره الکل میزنیم روی این پدا، اینکه میخوایم اینجا رو گرم کنیم اینا آب میشن. مثلا اول اینا رو خیلی
با الکل جدا میکنیم این شکلی. خب این برش چیزی نیست. یه چسب اینجا داره. یه دونه این طرف. حالا دیگه میریم برد و میذاریم روی هیترمون و جداش میکنیم. یه تیکه دیگه هم اینجا. ای بابا این عجب سمیه که کنده نمیشه آخه. من حریف یه دونه چسب نمیشه. خب این از این دوتا تیکه هم میکنم. یه دونه اینجا، یه دونه اینجا با این. یه دونه دیگه این. بالاخره تمام. کاردستی ساخت. بریم ببینیم که دارم این روکش روی چیزش هم بر میدارم. یا آخه اینو ولش کن.
این زیاد مهم نیست. البته بتونم برش دارم بهتره، صبر کن برش دارم. خب اینم از آخرش. او یکی دیگه هم این بالا چه داستانی. خب تموم شد. بالاخره میذاریم اینجا، این دوتا رو اینجوری میگیریم. امیدوارم که سی پیوش نباشه به زحماتمون به نتیجه برسه دیگه امشب. معلومه اون که این چی معلوم نیستش. مثلا بیارم بالای بالا دیگه، بیشتر از این کامرام بالا نمیاد متاسفانه. اینجوری بهتر. همیشه هم از دمای پایین شروع کنیم، یه ذره ذره دما رو ببریم بالا، یهویی یه اتفاقی نیفته. اینجوری سیف تره.
چه خبر؟ پایه‌ای که کنده نشده، پایه ها سالمه، برد شکستگی نداره. اوی این مثلا خمیر حرارتش. خب اینجا که ظاهر همه چیز سالم. آها اینجا رو ببینید. این نکته اول. ببین تغییر رنگ داد اینجا، ما میبینید اینو. اینجا این یه بلای سرش اومده. حالا با مولتیمتر بعضی وقتا با چشم خیلی راحت میشه پیدا کرد. خب ببینیم که اینجا یه دونه اینو بگیریم مثلا اینجا. خب این بازه. ببین هم اولین حرکتمون میدونی چیه؟ اینو میندازیم بیرون. به این صورت شاید راحت کنده شد. دومی حرکتمون چیه؟ کجا بود گمش کردم؟ آها. دومین حرکتمون اینه که یه ذره اینجا فلکس میریزیم و این پایه رو درست میکنیم، بعد بریم ببینیم که مشکل برطرف شد یا نه. واسه PS5 ببین یه ویدیو هست توی اون پلیستیشن 5 واسهش توضیح دادم، یعنی توضیح هستش که فرقشون چیه، ولی اینجوری بهت بگم که 95% یه چیزن. توی حالا دیگه مگر این که دیگه گیمر خیلی حرفه‌ای باشی و اینا، ولی واسه استفاده روزمره و کارهای نرمال و بازی و این چیزا تفاوتی نداره. هر کدوم که در دسترسه با هم، هر کدوم که راحت تره مناسب تره قیمتش، از اون استفاده کن. یعنی فرق چندانی نداره، توی جزئیات با هم فرق. مخلص. ولی ویدیوش هست توی کانال، یه دونه ویدیو هست TMR هستش با هال افکت. توی اون ببین چه قلع مرده عجیبی است. خب حالا بریم ببینیم که الان میبینمش دمت مخلص. بازم اگه سوالی چیزی داشتی میتونی بپرسی. خب حالا بریم اینجا رو یه ذره تمیز کنیم و ببینیم که آیا مشکل ما برطرف شد یا خیر. بله مسیر باز شد. تموم شد.
این از مسیر ما خیلی راحت باز شد. ما کاری که میکنیم اینه که برق رو متصل میکنیم. خب جریان کشی 0. خیلی عالی. من اینو یه دقیقه نمیبینم. اینو همش برعکس میزنم. توی یه آیفونی باید اینجوری رو بالا بزنی، توی یکی ها رو پایین بزنی، همش واسه یه آدم میره برعکس میزن. بذار من خمیر این حرارتی روی پروسسورش رو بردارم که بتونم راحت بذارمش روی میز. دردسر نباشه. اینجا کر کثیف شه. این همینطور. این پایینش هم همینطور. خب دیگه میایم توی این قسمت. چی خواستم نگاه کنم؟ اینجا ما این دیسپلی رو متصل میکنیم. برق هم به همین صورت. و بریم که دستگاه رو روش. ای بابا، حالا بیا اینو صاف بگیریم و دکمه‌شو بس. میخوام همش زیر دوربین باشه. میخوام تصویر زیر همه چی دوربین معلوم باشه. سخت میشه. من با این گوشه اینو اینجوری روشن کنم که اوه. صبر کن بره. صبر کن ببینم. صبر کن ببینم. صبر کن ببینم. صبر کن ببینم.
من هیچی نمیبینم. بم. اول این که مال مشتریه. ببینم اول عکس بک‌گراندش چیه. متاسفانه عکس بک‌گراندش رو نمیتونم نشونتون بدم، ولی خب این هست. تمام شد. به همین راحتی. اصل ماجرا هم که دیگه این تیکه بالای برده که بخوایم دیتاشو در بیاریم. حالا اون قسمت پایینش رو دیگه باید یه دور ببینم چقدر لایویم. 49 دقیقه. یه باید اینا رو یه تمیز کنم، یه شابلون و دیتا رو بیاریم بیرون. یعنی یه بکاپ بگیرم دیگه. اولش که روشن شدم سریع یه دونه بکاپ بگیرم که چون که نمیدونم مشکلات دیگهش چیه. اولین کاری که میکنم تا روشنش کردم بکاپ میگیرم، بعد دیگه میرم روی فیس آیدی و دوربین و اینا تاش ببینیم میارزه که تعمیرش کنیم یا اصلا کار میکنه یا کافیه که فقط دیتاشو در بیاریم. چون که بیشتر فکر میکنم دیتاش مهمه دیگه. یه دونه گوشی دیگه رفته خریده، حالا اینو فقط بیشتر میخواست دیتاشو در بیاره. خب برای این کار هم حالا بذار بریم جلو دیگه. تا اینجا که اومدم این که برد رو میذاریم اینجا و سریع هویه‌مون رو عوض میکنیم در وهله اول. واه چه سفت. اینم درجا داغ میشه. یه لحظه افتاد رو شروالم، شانس آوردم. خب اگه دیدین داره تصویر دود میکنه دیگه حواستون باشه، بدونید که من دارم میسوزم. خب یه ذره ما اینجا فلاکس میریزیم که بتونیم از این فلاکس اینجوری استفاده کنیم. فکرم بذارمش رو زمین راحت ترم. بابا این پایه ها همیشه این اصاب خوبی داره، جای دست نداره. آره و اینجوری راحت ترم. اینجوری میگیرم 3 سود. خب قبلا هم بهتون گفتم زمانی که قلکشتون
زمانی که قلع کشتون خوب قلع رو نمیکشه میاد چیکار میکنی؟ یه ذره قلع میزنی بهش، یه ذره قلع اندودش میکنی. میتونی نوک هویت هم قلع بزنی اینجوری. بعدا سریعتر قلب جمع میکنی. یه روش دیگه هم اینه که همون قلع رو ببین یه دور قلعای اینا رو زنده میکنی اینجوری. اینجا دور تا دور فلاکس میزنی. خب یه تیغی داشتم من، تیغ رو پیدا نمیکنم. من از این هویه های چیز اینایی که چی بهشون میگن مثل پنس میمونه، نه اونا اگه داشته باشی راحت میتونی چیز کنی. این سیم قرکش تو اونجوری با مثل اون با حالت پنس نگه داری، داغ میشه، بعد 3 سوت میتونی اینجا رو تمیز کنی.
خب این از این. میریم روی این قسمتش. اینجا به همون صورت یه ذره فلاکس رو میزنیم. بعد از اینکه این کار تموم شد، کاری که من میکنم به جای اینکه با بروس یه شستشو بدم بردو واسه اینکه این روغنا و اینا بیاد بیرون، میتونی کارتو با خیال راحت کثافت کاریات همه رو انجام بدی. کارت که تموم شد یه دور بردتو بندازی توی اولتراشال با الکل زیاد، یه دور کلشو با اولتراشال بشوری، همه لالوها همه جا تمام چیزا دیگه میاد بیرون. روغن و فلاکس و هر چیزی که اون گوش مشتها رفته میان بیرون. بعد من دیتا رو هم که میخوام در بیارم برد رو نمیبندم اول. یه چیزایی هست، یه سیستمی هست، یه دستگاهی هست که این دوتا تیکه برد رو متصل میکنه به هم. الان بهتون نشون میدم. خب این هم از این. یه بعدش هم یه دور این توپ چیزاشو درست میکنم، قل میزنم بهشو میبندم، ولی خب دیگه الان نیازی به بستنش ندارم چون باید اول دیتاشو چیز کنم، بعدش هم بپرسم از مشتری که ببینم میخواد چیکار کنه با بردش، ببندم نبندم چیکارش کنم. خب چی رو میخواستم بهتون نشون بدم؟ آها پیداش کنم. کجا گذاشتم؟ اینجا این نور تو چشم من اصلا نمیبینم دارم چیکار میکنم. وای خدا. آها حالا واسه آیفون ایکسش رو پیدا کردم، ولی من فقط بهتون نشون بدم که کلیت ماجرا چیه. همچین چیزی داریم که شما نیاز نداری دیگه دستگاه رو ببندی الان برد و کامل، یه همچین حالتیه. این حالا واسه آیفون ایکس. خب اینو چیکار میکنی؟ تیکه پایین برد تو میذاری اینجا، اینجا پایه داره، این خارای طلایی رنگ رو میبینی؟ این بالای گوشه نگاه کنی، این خارای طلایی رنگ ارتباط تیکه پایین برد رو با بالای برد برقرار میکنه.
تیکه پایین برد رو میذاری اینجا، این اینجوری میذاری روش، تیکه بالای برد رو میذاری این رو و اینو اینجوری میبندی. حالا میگم این واسه آیفون ایکسه، ولی دیگه چیز داری دیگه، چی بهش میگن، قشنگ اینجا باتری تو میتونی متصل کنی، بردت که میاد بالا، این ورم دیسپلی تو میتونی متصل کنی و میتونی دستگاه رو روشن کنی، کامل کار میکنه. چون که اگه تیکه پایین برد متصل نباشه هر 3 دقیقه بار 4 دقیقه بار دستگاه ریست میکنه، واسه همین اینجوری میتونی دو تا تیکه برد تو داشته باشی و دیتای دستگاه تو بیاری بیرون. چون الان من نباید دستگاه رو ببندم دیگه، اینجا ویدیو رو ادامه نمیدیم. مهم این بود که بتونیم دستگاه رو روشن کنیم، دیتاشو بیاریم بیرون که این کارم کردیم. دستگاه روشن میشه، بعد دیگه باقیش به نظرم نیازی نیست، مهم ایبیابی بود و تعمیرش. اگه سوالی چیزی هست میتونیم واسم توی چت بنویسین. توی این فاصله من میرم قسمت چت رو باز میکنم، قسمت کامنت ها رو باز میکنم و ببینیم که اول کامنتی هاید نشده باشه. اینجا رو من بذارم روی، خب هل چیزی نداریم. میرم از بالا بخونم بیاد پایین و آره. یکی نوشته که پایه فن خنک کننده کمک میکنه، بذار بگیم چی این حالت، نه این حالت، ببخشید. یکی نوشته پایه فن خنک کننده کمک میکنه به پایین اومدن حرارت دستگاه و لیکوید متال. آها پلی استیشن 5 منظورش. خب پایه خنک کننده بیشتر گردش هوا رو یعنی رفت و آمده هوا رو، این جریان هوا رو یه ذره سریعتر میکنه، ولی صرفا خود اون پایه خنک کننده باعث نمیشه که پلی استیشن خنک‌تر بشه، فقط اینکه جریان هوای سریعتر رو بهش میده که اونم فن خود پلی استیشن 5 قدرتش زیاده. یعنی شما اگه بخوای، یعنی شما اگه فاصله خوب و درست رو 20 سانت 25 سانت از دیوار رو رعایت کنی، فاصله بدی که بتونه این گرمایی که از اون پشت میاد، از پشت دستگاه میاد بیرون، بتونه رد شه و اون پشت جمع نشه. معمولا دیدم مثلا پلی استیشن اینجوری میچسبونن به دیوار یا میذارنش توی این قفسه کمدشون اون ته، این باعث میشه این حرارت بیرون نیاد دیگه، اونجا جمع بشه و این هی گرم و گرمتر بشه. بعد فضای باز اطرافش باشه که حرارت رو میخواد خارج کنه از دستگاه، حرارت بتونه راحت خارج بشه و حرارت هم میره اینجوری به سمت بالا دیگه، یعنی میاد بیرون و میره به سمت بالا. این فضا رو اگه بهش بدی همون خود فنش کفایت میکنه. ولی خب اگه دوست داری هم میتونی بگیری، ولی مثلا شاید چه میدونم 2% 3% کمک کنه. البته به مارکش و اینجور چیزا هم داره، بستگی داره. یکی دیگه نوشته که ولتاژگیری قسمت‌های مختلف برد، آیا منبعی شماتیکی چیزی هست که بر اساس اون ببینیم ولتاژها درست هست یا خیر؟ من گشتم چیز خاصی پیدا نکردم، راهنمایی بفرمایید. ببین نقشه که واسه مثلا لپتاپ ها، گوشی ها و تبلت ها و اینا یه سری نقشه های کلی هست که اون شماتیک های نرم افزاراشون رو میخرین. حالا همه شرکت ها هم دارن، این فقط تو طراحی و اینا فرق میکنن، کلیتشون یک. یه حالتش هست که این نقشه ها رو میگیرین و بعضی شرکت ها توی اون نقشه ها یه قسمتی هم دارن واسه کنسول های بازی که معمولا نقشه ها رو میذارن.
ولی اگه صرفا فقط به خاطر پلی استیشن 5 داری سوال میکنی خیلی سخت گیر میاد، یعنی اصلا فکر نمیکنم این راحتی گیر بیاد، چون معمولا پابلیک نمیکنه سونی نقشه‌هاشو، واسه همین یعنی توی گوشی‌هاشو اینا هم همین دردسرا هست دیگه، هیچ وقت درست حسابی نقشه‌های سونی و شماتیکاشو اینا گیر نمیاد دستگاهاش. ولی کاری که میتونی بکنی زمانی که یه دستگاه سالم میاد زیر دستت واسه تمیزکاری و این داستانا، میتونی یه خودت واسه خود نقشت رو درست کنی، یه عکس میگیری از برد، بعدش عکستو میندازی روی کامپیوتر، علامتاتو میزنی، ولتاژا و اینا رو بغلش می‌نویسی. ولی در حالت کلی اگه بخوای یه دست پلی استیشن 5 تو ولتاژ گیری کنی، هفته پیش فکر کنم این کار کردیم، ولتاژ گیری که بخوای انجام بدی یه سری ولتاژهای چیز داری، یه سری ولتاژها هستن که مثلا ولتاژ 12، ولتاژ 5، ولتاژ 3 و 3، 1 و 8، ولتاژ 1. اینا جوریه که تو حالت کلی برد تو ولتاژ گیری میکنی به این 4 تا ولت در حالتی که برق بسته باید بفرستی، یعنی برسی، یعنی زمانی که تو میبینی همه برد رو داری بررسی میکنی، میرسی به یه جایی که مسیر شورته و تمام برد تو بررسی کردی و هیچ جا ولتاژ 3 و 3 دهم ندیدی، پس میفهمی که مثلا مسیر 3 و 3 دهم ولتت مسیر 3 و 3 دهم ولتت میفهمی که نیست، پس اون مسیر شورته احتمالا، یعنی اینجوری هم میتونی پیداش کنی. و اینکه یه 10 تا دونه دستگاه باز کنی، ولتاژ گیری انجام بدی، چیز کنی، ولتاژ گیریاتو انجام بدی توی 10 تا دستگاه مختلف، مثلا دستگاه سالم، دیگه اتوماتیک دستت میاد، دیگه میدونی باید چیکار کنی. اینجوری حتما همیشه به نقشه نیاز نداری. سلام، خسته نباشی، خیلی جالب بود، شبت خوش، چکریم، دم شما گرم که وقت میذاری میبینی. بچه این همه ویو و این داستانا یه ذره لایک هم بکنید دیگه، 2 تا لایک فقط. خب بریم قسمت بعد، سوال بعدی. من میخوام کار تعمیرات پلی استیشن رو شروع کنم، ولی نمیدونم از کجا باید شروع کنم. کلاس آموزشی، خب کلاس آموزشی که نمیدونم، در جریانش نیستم جای خاصی کلاس آموزشی باشه که بتونی بری اونجا مثلا ثبت نام کنی یاد بگیری، ولی یه بیسیک داره، اینو قبلا فکر کنم 300 بارم توضیح دادم. یه بیسیک داره، یعنی شما باید یه مقداری برق بدونی، یه مقداری نقشه خونی بلد باشی واسه شروع. بعدش هم این که نقشه خونی رو یاد گرفتی، برق و این سیستم و اینا رو یاد گرفتی، باید درک کنی که یه دستگاه چجوری کار میکنه از روی نقشه، یعنی مثلا برق چجوری وارد میشه، به کجاها میره، چه میدونم هر چیپ مثلا کارش چیه دیگه. الان با این ای آی و هوش مصنوعی و این داستانا دیگه هر سوالی هم داری توش بنویسی به جواب و تا حدودی میتونه راهنماییت بکنه. ولی واسه اینکه بتونی یاد بگیری میگم باید برق بلد باشی تا حدودی، درک، فهم، چی میگن یه درسی هم بود یادم توی دانشگاه، درک نقشه، نه درک مدار، نمیدونم یه همچین چیز، یه چیزی با مدار بود فکر میکنم. آره، نقشه ها رو باید درک کنی و اینکه کلا بدونی یه دستگاه چجوری کار میکنه، یعنی از اون ثانیه‌ای که از اون پایین ترین قسمتی که ولتاژ وارد میشه دیگه چجوری میشه و این دستگاه چجوری کار میکنه. وقتی که بفهمی یه دونه برد دستگاه چه شکلی کار میکنه، نقشه خونی بلد باشی، اندازه ها رو مثلا بلد باشی، با مولتی متر باید بتونی کار کنی که بتونی مثلا ولتاژ ها رو در بیاری، تست بوق بگیری، چه میدونم تست دیود داری، آمپر داری، جریان کشی داری، ولتاژ و همه اینا رو بدونی با مولتی متر چجوری باید کار کنی، دنبال چی میخوای بگردی و تو چه شرایطی باید برد تو تست کنی،
اینا رو فکر کنم بتونی توی چه میدونم 2 هفته 1 ماه، بستگی به قدرت اینکه حوصلت چقدر بکشه یاد بگیری هم دار. و بعد از اون این بیسیک رو که یاد بگیری دیگه بقیهش تمرینه، دیگه بقیهش سرعت دستت، خلاقیتت، تمرین زیاده. هی باید روی بردایی که کلا خراب هستن کار کنی، هی در بیاری، چیپا رو بذاری، آیسی بذاری، دیگه بقیهش به خودت بستگی داره. ولی مثلا بیسیکش رو بکنم تو 1 ماه هم بشه یاد گرفت. الان هم که دیگه با این هوش مصنوعی اینا دیگه 2 هفته هم شاید بتونی یاد بگیری. سلام، گوشی تصویرش دیسپلیش اسیدش شکسته، میتونی کمکم کنی؟ من متاسفانه نمیتونم کاری کنم. من چجوری میتونم براتون دستگاه بفرستم؟ متاسفانه امکانش در حال حاضر نیست. یعنی میفرستی و گم میشه تو بار و این ور اون ور دیگه. منم نمیتونم مسئولیت قبول کنم. ممنون از ویدیوهای خوبتون. میگم که هیچی، جواب دادم. هزینه تعمیرات چقدر؟ اینم که هیچی. همین دیگه. فکر کنم بقیه هم قبلا خوندم. بقیه‌اش هم که دیگه بیشتر هزینه و این ور اون. آره همین. دم همگی گرم. وقت میذارین لایک کنید، حتما زنگوله رو بزنید که من لایو میذارم واسه تو نوتیفیکیشن بیاد، بتونید بیاید لایو رو با هم دیگه ببریم جلو، ابیابی کنیم، دستگاه رو تعمیر کنیم. و اینکه هر چیزی بود دایرکت مسیج، اینستاگرام، کامنت ها، توی کامنت هم بنویسین. هر هفته بعد از اینکه کارمون تعمیرمون و این کارامون تموم بشه میریم سوالا و حرفا رو اینا رو با هم دیگه بررسی میکنیم. و نکته دیگه ای فکر نمی کنم. از اینجا من یه نگاه بندازم. نه دیگه چیز خاصی هم نیست. همین. شبتون بخیر. هفته خوبی رو پیش رو داشته باشین، آغاز کنید، اتفاقای خوب واسهتون تو زندگیتون بیفته و به هر چیزی که لیاقتشو دارین برسین. تا هفته دیگه، شبتون خوش.